درودی گرم و جوشان ما را بپذیرید. هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی، اینک آمدیم به گفتار 81 داستان آگاه شدن پشنگ از مرگ منوچهر. پس آنگه ز مرگ منوچهر شاه، بشد آگهی تا به توران سپاه. وزان رفتن کار نوذر همان، یکایک بگفتند با بدگمان. چو بشنید سالار توران پشنگ، چنان خواست کاید به ایران به جنگ. بسی یاد کرد از پدر زادشم، هم از تور برزد یک تیز دم. زگاهی منوچهر و از لشکرش، ز گردان سالار و از کشورش. همان نامداران کشورش را، بخواند و بزرگان لشکرش را. چو اغریر و گرسیوز و بارمان، چو گلباد جنگی هژبر ژیان. سپهبدش چوی سی تیز جنگ، که سالار بود بر سپاهی پشنگ. جهان پهلوانی پورش افراسیاب، بخواندش به نزدیک و آمد شتاب. سخن راند از تور و از سلم و گفت، کاین زیر دامن نشاید نهفت. سخن راند از تور و از سلم و گفت، کاین زیر دامن نشاید نهفت. سر را کجا مغز جوشیده نیست، بر او بر چنان کار پوشیده نیست. که با من چه کردند ایرانیان، بدی را ببستند یکسر میان. کنون روز تیزی و کین جوستن است، رخ از خون دیده گهی شستن است. چه گویید اکنون چه پاسخ دهید، یکی راه فرخ بدین برنهید. ز گفتار پدر مغز افراسیاب، بجوشید و آمد سرش پرشتاب. و پیش پدر شد گشاده زبان، دل آگنده از کین کمر برمیان. که شایسته جنگ شیران منم، هم آورد سال ایران منم. اگر زادشم تیغ برداشتی، جهان را چنین خوار نگذاشتی. میان ار ببستی به کین آوری، به ایران بکردی همی سروری. کنون هرچه مانیده بود از نیا، ز کین جستن و جنگ و از کیمیا. کشادنش بر تیغ تیزی من است، گهی شورش و رستخیزی من است. به مغز پشنگ اندر آمد شتاب، چو دید آن سهی قد افراسیاب. بر او بازوی شیر و هم زور پیل، وزو سایه افکند بر چند میل. زبانش به کردار بورنده تیغ، چو دریا دل و کف چو بارنده میغ. بفرمود تا برکشد تیغ جنگ، به ایران شود با سپاهی پشنگ. سپهبد چو شایسته بیند پسر، سزد گر برآرد به خورشید سر. پس از مرگ باشد مر او را به جای، همه نام او را بدارد به پای. ز پیش پشنگ آمد افراسیاب، دل پر ز کینه سر پرشتاب.
دری گنج آگنده را باز کرد، سپه را ببخشیش همه ساز کرد. چو شد ساخته کار جنگ آزمای، به کاه آمد اغریرثی رهنمای. به پیش پدر شد پراندیشه دیل، که اندیشه دارد همه پیش دیل. چنین گفت که کار دیده پدر، زی ترکان به مردی برآورده سر. منوچهر از ایران اگر کم شده است، سپه را سر سام پیرم شده است. چو کشواد و چون کارنی رزم زن، جز از نامداران آن انجمن. تو دانی که بر سلم و توران سترگ، چه آمد از آن تیز زن پیل گرگ. نیاز زادشم شاه توران سپاه، که ترکش همه سود بر چرخ و ماه. از این در سخن هیچ گونه نراند، بر آرام برنامه کین نخواند. اگر ما نشوریم و بهتر بود، کز این شورش آشوب کشور بود. چنین داد و پاسخ پسر را پشنگ، که افراسیاب آن دلاور نهنگ. یکی نره شیر است روزی شکار، یکی پیل جنگی گهی کارزار. نبیره که کین نیا را نجست، سزد گر نخوانی نژادش درست. تو را نیز با او بباید شدن، به هر بیش و کم رای فرخ زدن. چو از دامن ابر چین کم شود، بیابان ز باران پر از نم شود. چراگاهی اسپان شود کوه و دشت، گیاها ز یاری یلا برگذشت. جهان سبز گردد سراسر ز خوید، به هامون سراپرده باید کشید. دلی شاد بر سبزه و گل برید، سلاح را همه سوی آمو برید. دهستان بکوبید در زیر نر، بتازید از خون کنید آب لعل. منوچهر از آن جایگه جنگجوی، به کینه سوی تور بنهاد روی. از آنجا سپاه چو ابری سیاه، بیامد بر ما بدین رزمگاه. شما نیز باید که هم زین نشان، برآرید گرد از سری سرکشان. سپه را از او بود در ایران پناه، بدو گشت آراسته تخت و گاه. از ایران چو او کم شد اکنون چی باک، نیرزند آنان یکی مشت خاک. ز نوذر مرا در دل اندیشه نیست، که نوذر جوان است و پرپیشه نیست. بکوشید با قارنی رزم زن، دیگر گرد گر شاست از آن انجمن. مگر دست یابید بر دشت کین، بر این دو سرافراز ایران زمین. روان نیاکان ما خوش کنید، دلی بدسگالان پرآتش کنید. چنین گفت با نامور جنگجوی، که من خون ز کین اندر آرم به جوی.